درود و احترامات خدمت همه شما خوبان. امید که از گزند روزگار در امان باشید، همچنان صحتمند و سرحال باشید. دوستا به شبکه تریپل اچ خوش آمدید. دوستا امروز یک مقدار تست صحبت کنم، با خاطری که واقعا فرصت کم است و لنتی ویدیوی ما زیاد نشه و برای شما خسته کننده نشه. امروز برای شما یاد میدیم توسط دپت مپ ما چطور میتونیم بگراوند یک عکس را کاملا دیفوکس کنیم. خب در کد ما در کامره، وقت کامره پروفیشنل ما عکس میگیریم، چیز به نام ما معمولا اکثریت شما مطمئن نه تقاضای حرفه‌ای شما فعلا به نام فوکس و دیفوکس کنیم، ولی ما در کامره چیز به نام فوکس و دیفوکس نداریم. یک فوکس دیفوکس داریم، ببخشید شارپن بلر نداریم که میگن بگراوند بلر از این طرف. یعنی بگراوند شما چطور امروز توسط دپت مپ شما بگراوند یک عکس به صورت حرفه‌ای و مسلکی برای شما بعد از این میتونید امروز ویدیو رو ببینید بگراوند یک عکس به صورت حرفه‌ای و مسلکی دیفوکس کنید. خب ما گفتم در کامره پروفیشنل ما چیزی به نام فوکس و دیفوکس نداریم، فقط چی داریم؟ دیستنس. کامره میشه یک دیستنس را، یک فاصله را کسا فوکس میکنه. بعد از اون که پیش و پس شو دیگه دیستنس های دیگه از اون کسا اوتو فوکس از میشه. فرض کن مثلا من اینا در اینجا هستم فوکس هستم، درسته؟ چون من با کامره خود عمل کردم یا سیت کردم کامره خود که نمی دیستنس فوکس کو ما پیش میایم. آل فوکس هستم دوستان؟ نیستم. نه ما چی هستم؟ اوتو فوکس هستم که نمیره عکاسا میگه دی فوکس، درسته؟ یعنی میاره بازم شاید مایل دیستی مایل میاره چی باشه؟ اوتو فوکس باشه که میگه دی فوکس. فقط دنی فاصله که می ببینید فوکس کن. شاید این دیست مکان پیش ببینید این میشه اوتو فوکس، یعنی این میگه دی فوکس که عکاسا میگه دی فوکس. ولی ما چیز به نام دی فوکس نداریم، فقط اوتو فوکس داریم. خب بعد چی میگیم؟ در درس‌های عکاسی ان شاء الله کلا به صورت حرفه‌ای برایش یاد میدیم. روز قرار میشه دیر بکنم، خیلی ویدیو دراز میشه. پس همین فوکس و دیفوکس فعلا همین کانسپت یاد میگیریم. فوکس و دیفوکس مربوط چی میشه؟ فوکس و دیفوکس برمیگرده به اون لنز کامره شما که لنز کامره شما سایز اپارچر که یک چیز داره به نام اپارچر، درسته؟ لنز کامره شما سایز اپارچر به هر اندازه کلان باشد. فرض کن سایز اپارچر شما به این اندازه کلان باشد، بگراوند کلا دیفوکس میشه. اگر دنی اندازه امی اپارچر شما خرد باشد او میشه دپت اف نیرو که یعنی بگراوند شما کلا تمام چیزایی که هر خیلی فاصله های خیلی دور باشد که اون دیفوکس شود دیگه کلا تمام شه شارپ میاد. خب این درس رو گفتم برای شما که در لکچرهای عکاسی ان شاء الله برای شما وعده میدیم که به صورت حرفه‌ای عکاسی رو یاد خواهم داد. خب امروز بیاین ببینیم چی گفت. امروز توسط دپت مپ توسط دپت مپ یک بگراوند یک عکس را شما چطور میتونید دیفوکس کنید. اما دیفوکس بگیر کانسپت درسته. مثلا معمولا فعلا موبایل های آیفون 14 و 13 و آیفون هر نوع گلکسی ها و اکثریت موبایل های چیز داره عکاسی به نام پورتریت وقتی عکس میگیریم بگراوند شما دیفوکس. خب برایش بگم که در کامره های موبایل هر چندی که قیمت بخریم $1,00,000 $2,00,000 بخرید، کامره موبایل هیچ وقت با کامره پروفیشنل قابل مقایسه نیست. در اونجا ما چیزی به نام لینز نداریم، یک چیز بسیار خرد که لنز اپارچرشو بگیره دیفوکس کنه توسط یک سافت ویر میگیره. مثلا بگراوند شما دیفوکس کنه خیلی اوقات متوجه هستید مثلا توسط سافت ویر میکنه مویای شما قد میاد دیگه، ولی اگه شما با یک کامره پروفیشنل بگیرید خیلی خوبش میاد، درسته؟ خب یک معلومات بود، بیاین ببینیم که چطور. خب دوستا قسمی گفتم میخوایم بگراوند یک عکس را بلر کنیم، درسته؟ این اوتو فوکس بکنه. خب اون اوتو فوکس رو دور کنیم چون خیلی کسا دیگه با همین اصطلاح بلر آشنایه. بگراوند بذاریم میخوایم بلر کنیم. خب اولین کار که میکنیم یعنی می عکس رو توسط سلکشن بگیرید، مثلا کویک سلکتون برین سلکت اند ماسک بکنید، درسته؟ سلکت اند ماسک بکنید که ما سلکت اند ماسک را کلا از قبل اینجا یک سلکشن چی کردم، یعنی بگراوند از عکس جدا کردم، ببینید یعنی جدا کردم، درسته؟ شما این کار بکنید چون درس از قبلا دادم. کسایی که درس سلکت اند ماسک ندیدن لطفا برید در لینک بالا مراجعه کنید سلکت اند ماسک ببینید چون وقت ضایع باید نشه. خب من جدا کردم، درسته؟ اینا عکس را ببین من وقتی که هاید میکنم عکس را از بگراوند جدا کردم توسط چی سلکت اند ماسک. خب میرم بالای این لیری که در اینجا هست، بالای از یک لیر دیگه ایجاد میکنم. خب باز میخوایم سلکشن انزیر بگیریم. وقتی بخوایم سلکشن انزیر بگیریم باید چی کار کنم؟ با کنترل خو چی کار میکنم؟ روی این از لیر کلیک میکنم. با کنترل روی از کلیک میکنم. اینا با کنترل روی از کلیک کردم، ببینید این سلکت شد، روی از لیر هستم. پس میخوایم روی از یک عکس رنگ سیاه بدیم. رنگ سیاه این عکس در رنگ بگراوند واسطه آل تو بگ اسپیس میگیرم، رنگ سیاه میگیره. خب یک کار اول دوباره کنترل دی میکنم،
بعد بازم روی از لیر دومی میایم، روی لیری که سلکشن ماسک هست، درسته؟ بازم روی از لیر نیو کرییت میکنیم. در روی از لیر چیکار میکنم؟ روی از لیر گریدینت مپ کسته اپلای میکنم. گریدینت مپ انا دینج گریدینت است، درسته؟ خب گریدینت مپ خب که روی از اپلای کردم چیکار میکنم؟ چرا من سیاه کردم؟ پیش از بگم من به خاطر این سیاه کردم چون اینمی برایش جپت مپ گفتم یاد میدیم، نه در جپت مپ کسته دوستا جاهایی که سیاه است کلا یعنی فوکس میگیره، جاهایی که سفید است چیکار میکنه؟ او دی فوکس است یا اوت اف فوکس یا بلر است، جاهای سیاه فوکس است. خب اینی عکس ما ببینید، شما باید دیستنس بفهمید که از کجا. فرض کنید ما اگه انیمی را از این طرف بالفرض ما اگه انیمی یک گریدینت مپ بدیم از این طرف انیمی اشتباه است، چون ای از این قسمت این ماوس بگیریم از این قسمت این قسمت ها را کم داره فوکس مونه، اینجا کلا دی فوکس. خب ما اینطور نمیخوایم، درسته؟ ما میخوایم ببینیم فاصله از کجا، فاصله این قسمت زیری این قسمت سعی کنیم ما با کرسر ماوس نشون این قسمت سعی به طرف پایین کنیم، فاصله چی میشه؟ خیلی زیاد شده مورد از این فاصله، اینجا کم، این فاصله کلا با سابجکت چسبیده از اینجا کم شده مورد کم شده مورد تو ببینید کم شده که حتی آخری کوه را برای شما نشان میده که خود زی فوکس اوت فوکس کرده خیلی کم، چون لنز دپت اف نیرویشی لنز کسته مشخصات دپت اف نیرو داشته در دپت اف شلو ندارد. خب در اینجا گریدینت مپ خود اینجا یعنی انتخاب است گریدینت مپ، درسته؟ یعنی گری اسکیل را میگیریم، گری اسکیل را گرفت میبینید از طرف پایین وقتی که ما اینوی کار میکنیم برایش تعریف کنیم، یعنی ما برایش تعریف کردم میگنی ساحه سیاه اینی قسمتی که است ایره شارپ کو دیگه برایش بلر کو، ما می پس این اندازه کمه، حتی اینی گلا را میخوایم چیکار شود؟ این گلا کسته فوکس باشه، درسته؟ تا این قسمت این می اندازه هم درسته، این می اندازه که من گرفتم چیه؟ چون گل و ناقص فاصله با من مساوی بود. پس بعد از اون کار دومین استپ که ما دومین استپ کار میکنیم چیست؟ یعنی دور سلکت بکنین اجراء، یعنی یک لیر گریدینت و یک سلکشن که رو سیاه کردین این رو سلکت کنین، روی چنلز برین. خب کسی که درس چنلز ندیده لطفا روی لینک بالا برو مراجعه کنید، درس چنلز ببینید. خب آر جی بی ببینید روی هر لیر که شما بیاین اینجا چی هست؟ سیاه و سفید است چون آر جی بی چیزی نداشتیم. پس یک انتیار یک کپی بگیریم، برای کپی گرفتن یک از یار بگیرین در داخل این که لیر نیو کرییت میکنیم. خب این نامگذاری کردن دلتا نکنید، من مثلا نامگذاری بکنم دپت مپ نامگذاری کردم، وقتی که دپت مپ نامگذاری کردم دوباره بیاین روی آر جی بی که آمدین، بعد بیاین روی لیرز. خب روی لیرز که آمدین یعنی دو لیرز را این سه لیرز باشید، یعنی سه لیر را چی کار کنین؟ کنترل جی کنین یا از اینجا گروپ کنین، شارتکتی هر سه لیر که گروپ کنین شارتکتش کنترل جی است، درسته؟ این گروپ کردم و اینم چی میکنم؟ هاید میکنم. خب هاید کردم دوباره روی از لیر میرم، روی از لیر آمدم دوباره با کنترل جی از یک لیر کپی میگیرم که روی لیر اصلی تغییرات نیاد، درست؟ یک کپی گرفتم. اینو میخوایم چی بگراوند از بلر بکنیم دیگه، اصل هدف ما این نیست. خب پس در کجا میام؟ روی فیلترز میام، از روی فیلترز میام که بلر زیادتر برای شما کار کردم، این گوشن بلر زیادتر در عکس‌ها کار کردم، امروز میام روی چی؟ لنز بلر. روی لنز بلر بیاین از شما به صورت دیفالت ببینید این تک چیز انتخاب است، این قسم است، درسته؟ به صورت دیفالت این تک چیز است از شما. پس در اینجا کامنت اولین گزینش پریویو اون بکنید، این پریویو اون رو برای شما چیزی که تغییرات آمده رو نشان بده، چیزی که نیامده نشان نمیده. خب پریویو اون بزنید دیگه، یعنی وقتی که ببینید موو اکیوریت نزنید خیلی وقت گیر میشه، به همین فاستش بزنید، درسته؟ اکیوریت کار دقیق نه ولی خیلی زیاد وقت میره. خب اینش سلکت میکنین چی؟ ما گفتم دپت مپ میزنم دیگه، نه من دپت مپ سلکت کردم. ببین به محضی که من دپت مپ سلکت کردم خود چیه؟ همون قسمتی که من سیاه کرده بودم نفر، درسته؟ این فرض کنید شخص کسی دیگه نیست، خودم هستم. خب این ببین چی شد؟ شارپ شد، این فوکس شد، درسته؟ جاهایی که سیاه بود. خب ما برای شما انمی را شما کوشش نکنید تقریبا ما رسل که ببینید زیاد نم عکس هم چی میشه؟ دیفوکس میشه. این میشه شما در چی بانین؟ در صفر بانین. این میشه برای شما توصیه وقتی دپ مپ کنین در صفر بانید. خب دیگه اینجا گزینه دیگه داریم به نام ببینید نمایید لنز است که اکتا است، دیگه است. ما اکتا مثلا یک لنزی است که کلا حلقوی است، درست؟ ما میگیریم. بعد از اون ریدیش کاست ما چی اندازه مثلا میخوای بلر کنی، این مثلا بالا میبرم، درسته؟ چی اندازه میخوای اون اندازه را سلکت کن. خب وقتی اون رو سلکت کردم دویمش کاسته کنورچری رو کم میکنم، درسته؟
خب ریت شما یک کمی کم میکنم. ببینید برایتنس، یعنی برایتنس شما میشه مثلا ببینید روی چند بوده، شما به صورت دیفالت این تک چی میاد برایش می یعنی هایلایتس وقتی شما با لنز معمولا یک چیز میخواین دیفوکس کنید بگراوند معمولا یک مقصود شفافتر می با لنزی که لنزای که همین چی اپارچرش سایش مثلا 1.2 یا 1.4 اینا بشد خیلی بگراوند شکسته سفیدتر میشه. ببینید ما این میره طرف نمبرش که پایین میکنیم چیه برایتنس را خودش بگراوند به صورت اتومات سیکن کم کم دیگه برایش ما سفید شدن نشان میده یا نه. خب اینی را کمی نمبرش کم میکنم. ببینید حتی آسمان هم کمی سفید شده اینجا آسمان چی پس این اندازه ما نمیخوایم چون عکس ما دیسترای میشه درسته. یا کمی باز مزی نمبر زیر زیادتر میکنم. یعنی ببینید دنی اینجا آمد چی شد. خب دنی اندازه یک آمد داره چی کار کنید اوکی کنید زیاد نمیرم زیاد نمیگم که ویدیو طولانی نمیشه. خب این اوکی بکنید ببینید نتیجهش را 1 2 3 زوج فوت شد. خب کسایی که لپتاپش مثلا سرعتش پایینه شاید خیلی وقت گیر باشد، از من شایدم خیلی وقت گیر باشد شایدم خیلی وقت گیر نباشد یا کمی سیستم بیزی نشان میده وقت گیر است. خب باز این میره روی یک عکس دیگه که کلا باز کوشش می‌کنیم این بگراوند خود زیر ما بلر کردم نه این تمام شد اینمی پروسه تمام شد. ببین اپلاینگ است درسته تا کی اپلای میشه باز ما روی یک چیز دیگه کار میکنیم کلا یک بگراوند دیگر بیاریم باز چه رقم بگراوند رو زور بلر بکنیم. خب اول منتظر باشیم که این شود. چرا اینقدر وقت گیر شد. ببینید وقت مشخصات رو بالا بانید دوستا برای شما گفتم وقت مشخصات رو بالا بانید خیلی وقت گیر میشه خیلی زیاد وقت گیر میشه که از من انشالله رو به تمامی است خیلی وقت گیر بود ولی به اون اندازه نه چون صورت امی مشخصات کامپیوتر من خوب است جنریشن 8 است آل مشخصات کامپیوتر خوب برایشون بگم دیگه کارای سیوان است. ببینید این یک چیزی شد درسته حتی اون آسمان که همون پیش من اشتباه شد درسته آسمانم به اونمو اندازه چی شد اونمو پس امیر دوباره چیکار کنیم اصلاح کنیم نه. خب اینی میره کنترل جی میگیرم از دوباره امی کارو میبینیم چون آسمانم اشتباه شده بود آخه کنترل جی گرفتم از این لیر. خوب موریم دوباره روی فیلترز رفتیم کجا میریم خیلی از برای شما ملاقل خوبه یک تمرین میشه زوزو چون فیلترز رفتیم روی بلر میریم روی لینز بلر. خب روی لینز بلر که رفتم اینی یک مقدار چی میکنم کم میکنم. نه این داخل میمونم فرض کو اینه میبینیم دنی حد میگیرم. خب ردیاس دمینجی است درسته اوکی میکنم. این تنظیمات قبلی ما آمده بود درسته این دفعه یک کمی زودتر میشه چون تنظیمات داخل خود سیو کرده بود این دفعه مطمئنم یک کمی زودتر از اون میشه. خب 1 2 3 اجرا شد ما فرصت کم داریم ویدیو ما لنتش زیاد میشه خیلی است دوستا شما حوصله بکنید ببینیم چه کارا میشه. اینمی تا زمان شما اینمی فوکس دی فوکس خوب بفهمید خب برایشون فرصت است. ببینید من دی فوکس میشه حالا که پس من خیلی دی فوکس میشه چون من برای تعریف کردم که فقط اینمی فاصله رو فوکس بود. اینمی فاصله چی است در فوکس از در رنج فوکسش دیگرش کلا دی فوکس میشه. ببینید دوستا این اجرا شد من کم زوم اوت میکنم. ببینید تفاوت از این عکس من یک ایش هایت میکنم ببینید دیگه چی خیلی مقبول. ببینید از پایین اگه نمیره ما کلا بگراوند زیر دی فوکس میکنم یک چیزی خیلی خراب و گنده میاد اینو مطمئن باشید. ما فرض کن اینی را کنترل جی میگیرم خب این را هایت میکنم اینی را چی کار میکنم فرض کن بلر میکنم درسته گوشن بلر میکنم دنی اندازه یا این اندازه بلر میکنم. خب دوباره یکی از اینی میرم یک کاپی میگیرم فرض کن اوت اف ببینید این خیلی به معنا معلوم باشه نه که تمام جای دی فوکس
همین رقم بلر شما نمیخواین دیگه، نه شما اینی تکچیر میخواین، شما اینی تکچیر میخواین، نه پس این توسط چی؟ توسط دپت مپ تعریف کنین، سعی کنین ظرافت. اما تو کم کم به ترتیب اینی فاصله از گلا که مثلا با ما همسان ببینید اینا کلا چی است؟ فوکس است، عین لنز فوکس کرده و اینجا کمی دی فوکس کرده دیگه، هر چی فاصله زیاد رفته و کلا دیگه اونا رو چی کرده؟ دی فوکس کرده، این ساحه رو کم کم روشن کرده. خب مثلا انمی عکس را ما چی کار میکنیم؟ در انمی عکس را چی کار میکنیم؟ ما بریم روی یک عکس دیگه، مثلا روی یک بگراوند دیگه امیر اپلای میکنیم، چی کار میشه؟ خب پس اول انمی لیر که ما کراپ کرده بود این رو انتخاب میکنم، درسته؟ این رو انتخاب میکنم میارم اینجا، در اینجا آوردم میره اندازهش انتخاب میکنم، روی از بگراوند میخوام بیارم، درسته؟ خب ببینید شما باید بگراوند رو که انتخاب میکنید عکس تانم خورده کلان بکنید چی اندازه مقبول میگه، درسته؟ ما فرض که میخوایم کمی دیگه هم کلان کردم، میخوایم یعنی عکس را اندگی بانم که لاقل رول 1 of third کسته هم باشه. رول 1 of third هم یک چیزای عکاسی است که وقتی عکس میگیرین ساحه منفی باید لاقل چی قدر باشد؟ در 3/3 عکس قرار بگیره و اول ساحه منفی نگیرین، گرفتین بازو چی شود؟ در 3/3 عکسش قرار بگیره. خب اینجا من این قرار دادم، نه بازم میخوایم اینی مثلا دوباره میرورشیم تمرین. اولین کارت میکنین یک لیر نیو بالای از سلکت کنید، بازم کنترل گرفته روی سلکشن از این انتخاب میشه. این چیکار میکنیم؟ با آلت و بگسپیس، چون رنگ سیاه اینجا انتخاب است، رنگ بگراوند رو ریزید دادم، بازم روی ازی بیاین، روی ازی سلکت لیر سلکت ماسک رو بعد یک نیو لیر بزنید، نیو لیر بزنید، بازم یک گریدینت مپی گری اسکیل باید اپلای کنید، دیگه رنگ نباشه، باید سیاه و سفید باشه، درسته؟ خب گری اسکیل این بار ما اینی اپلای کنیم اشتباه است، از این طرف اینجا رو ببینید اینی اپلای کنیم، این جاهای سیاه یا دی فوکس نه فوکس است، جاهای سفید است و چی دی فوکس نه، خیلی اون زاویه عکس طوری نیه، این زاویه عکس طوری ببینید اینی دیوار به من نزدیک دیگه، از این قسمت سمت راست به چپ، از راست به چپ میخوایم باشه، درسته؟ پس این دفعه ما گریدینت میخوایم از این طرف اپلای میکنیم، ببینید ما میخوایم اینی تک چیز باشه، درسته؟ پس در کجا شما ببینید در کجا صحیح میاد، اینی اندازه ای که من گرفتم بیخی صحیح است. خب پس یک صحیح است، چیکار کنم؟ هر دوی زیر سلکت کردم، بازم روی ازی میرم، روی یک از لیرها میرم، اینا رو روی یک نیو لیر چیکار میکنم؟ سلکت کنم. خب نامگذاری نکردین دیلتون. خب باز روی آر جی بی میام، روی آر جی بی رفتم، بعد دوباره روی ازی میام، این دو رو کسا گروپ میکنم و چیکار میکنم؟ هاید میکنم، درسته؟ خب اون که هاید کردم، اینا ما این رو نمیخوایم بلر شود، درسته؟ این بار ما اینی لیر رو نمیخوایم بلر شود، این دفعه کدام رو میخوایم بلر شود؟ اینی رو میخوایم بلر شود، بگراوند، درسته؟ پس روی انزی بگراوند باید سلکت باشید، باز برین روی چی؟ روی بلر اند، بعد بلر لنز بلر. یا خب دیگه تنظیمات چی دیست نمیذارم، میگم تنظیماتی که من گرفتم این تنظیمات ازی بالکل صحیح است، رو چیکار میکنم؟ اوکی میکنم. ببینید دوستان این دفعه فوکس دی فوکس ما رو چی سعی کنین خیلی چیزی مقبول میایه، نه در این ساحه که من در دیوال چسبیده هستم اینجا کلا فوکس کرده، امید تو به مازی که فاصله کم زیاد شده رفته، اینجا کم فوکس است، اینجا کم، اینجا کلا دیگه چیه؟ اوت فوکس است. خب اینم درس امروزی ما به پایان میرسد. خب دوستان این بود درس امروزی از ما، خدا کنه که لذت برده باشین و خسته نشده باشین. همچنان لطفاً چنل ما را سابسکرایب کنید، کسایی که میبینه و متتر میشه یک سابسکرایب بزن، بعد از او هر درس دیگه که داشتیم برایتون نوتیفیکیشنش میاد، به شرطی که آیکن بیل را اما یک علامت بیل داره آل رو بزنی که تمام نوتیفیکیشن ها برایتون بیاد. پس تا دیدار بعد شاد و پیروز باشید.